سلام دوستان، امروز با آنباکس گوشی A22 در خدمتتون هستم. دوستان عزیزم، لطفا کانال یوتیوبم رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید که هر وقت پست جدید گذاشتم مطلع بشید و تشریف بیارید و ببینید. لطفا یک کامنت انگلیسی هم بذارید که سابسکرایبتون حذف نشه. خب دوستان، بریم که گوشی رو آنباکس کنیم. خب دوستان، بریم سراغ مشخصات گوشیمون. گوشی A22 سال 2021 ساخته شده. ابعاد گوشی 6.4 اینچه، رزولوشن 720 در 1600 پیکسل داره. وزن گوشیمون 186 گرمه. اندروید 11 داره. حافظه و رام گوشی هم 3 مدل داره. حافظه 64 با رام 4، حافظه 128 با رام 4، حافظه 128 با رام 6. دوربین اصلی گوشیمون 48822 هست. دوربین سلفیش 13، باتری 5000 میلی آمپر لیتیوم پلیمری داره. شارژ سریع 15 وات داره. حسگر اثر انگشت کنار گوشیه. اینترنتش هم 4Gه. رنگ‌های گوشی هم مشکی، سفید، سبز و بنفشه. خب بریم سراغ فعالسازی گوشی.